रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. آخه من کجا مانع شدم؟ این بچه خودش به من بی احترامی میکرد. بعد اون دیگه حتی اسمشم به زبونم نیاوردم. مگه نه آقا سهیل؟ شما یه چیزی بگین دیگه. یه جوری به نظر میرسه انگار من باید التماس همه رو بکنم. سارا دخترم، تو که این همه کوتاه اومدی یه باره دیگه هم کوتاه بیا. بابا شما که همه زندگیتون کوتاه اومدین. شما خیلی صبر دارین. اما من اینقدر صبور نیستم. من نمیتونم تحمل کنم. شماها عقلتون از دست دادین. حالا ببینم تو چطوری از اینجا میتونی بری. باشه خب چمدونمو بگیریم. اصلا برام مهم نیست. وای دخترم حرفمو بشنو. دخترم تا حالا شده من به تو اینقدر التماس بکنم؟ اگه امروز التماست میکنم حتما یه دلیلی داره نه؟ خب باشه درسته. از این به بعد حتی لازم نیست دیگه عابدو ببینی. موضوع دیدن یا ندیدن عابد نیست. در واقع موضوع چیز دیگه هم نیست. موضوع گلزاره. الان من هر تصمیمی که بگیرم فقط به خاطر گلزار میگیرم. برای همینم شما با این حرفا وقت منو خودتون رو تلف نکنین. بریم گلزار. دخترم تو نمیتونی با من همچین کاری بکنی. من مادرتمو بهت دستور میدم که وایستی. گلزار، من اصلا از تو انتظار نداشتم افروز. آبجی شما اشتباه فهمیدی. تو اینجوری نمیتونی بری داخل. تو بدون اجازه من پسرم و خونت قایم کردی. حالا نمیذاری برم تو اتاق ببینمش؟ اون پسر منم هست. پسرم بلال، پسرم یه کاری میکنیم، میشینیم و حرف میزنیم. من نمیخوام قیافه این آدم رو ببینم. بعد شما میگی من بشنم و باش حرف بزنم. شما بشینیم باش حرف بزنیم. من باش حرف نمیزنم. گلزار؟ گلزار؟ گلزار کجایی؟ کجا قایم شدی؟ گلزار؟ گلزار تو این پایین چیکار میکنی؟ بیا بیرون. چرا اینجا قایم شدی؟ آروم تر بیا. ماما من چی از شده؟ بابام قائم شدم. اون میخواد که منو از شما جدا کنه. هیچ کس نمیتونه تو رو جایی ببره. من کنارتم نه؟ مامان اون منو میبره. من نمیذارم ببرتت مامان. هیچیت نمیشه. ولی هیچ کاری نمیتونین بکنین. بابام هر کاری بخواد میتونه انجام بده. اون منو میبره. پیش پلیس گزارش گم شدن گلزار ثبت شده. شما جرم خیلی بزرگی انجام دادین. من به پلیس زنگ میزنم. نه خیر بلال پسرم، سارا به مام نگفته بود که ازمون پنهون کرده. آرامشتو حفظ کن و به فکر احساسات سارا هم باش. من با احساسات اون کاری ندارم. فقط بذارین برم پسرم و تحویل بگیرم. این راهش نیست. تو یه کاری بکن، فعلا اینجا بذارش و چند روز دیگه ببرش. اینجوری گلزارم خوشحال میشه و سارا هم آرامش پیدا میکنه. قربون این پیشنهاداتت برم همسر نازنینم. آخه تو این دوره گرونی کی میخواد هزینه های بچه رو بده آقا؟ هزینه رو کی میده؟ بلال میده یا سارا میده؟ اینا از هم دیگه جدا شدن، از بچه ها که جدا نشدن. من نمیذارم پسرم یه دقیقه دیگه هم اینجا بمونه. فقط به این پسرم رو تحویل بدین. ما هم علاقه ای نداریم از بچه های غریبه مواظبت کنیم. فهمیدی؟ آقا بذاریم پسرشو ببره. چرا داری الکی باهاش مذاکره میکنی؟ این مسئله کشمیره، حل شدنی نیست. میشه تو چند دقیقه ساکت بمونی؟ آخه مسئله‌ای که با حرف زدن حل میشه رو چرا میخوای با تهدید و دعوا خرابش بکنی؟ عجب. یعنی شما پسرمو بهم تحویل نمیدین، پس خودم میرم میارمش. بلال
سارا دارم به زبون خوش بهت میگم اون پسر منو تحویلم بده. سارا نذار بابا منو با خودش ببره لطفا. من نمیخوام با بابام برم. من نمیذارم اینجوری بشه. تو پیش من میمونی. نمیذارم هیچکی ببرتت. سارا دارم بهت میگم درو باز کن وگرنه درو میشکنم. سارا بازش کن. های پسر چی کار میکنی؟ میخوای در خونمونو بشکنی؟ پول درتم بهت میدم مامان جان. ای خدا اینجا هر کسی به فکر خودشه، هیچ کسی نمیگه آخه اون بچه خودش چی میخواد. یعنی بچه هرچی دلش بخواد مامان باباش باید بذارن انجام بده؟ شماها واقعا نمیفهمین یا خودتونو به اون راه زدین؟ درو باز کن سارا، این درو باز کن. تو انسانی یا حیوان؟ تو خجالت نمیکشی؟ پسرت نمیخواد باهات بیاد. نکنه میخوای با کتک ببریش؟ چی کارش میکنی؟ فراموش کردی چطور بزرگش کردیم؟ ولی الان به خاطر بد رفتاریات نه من میخوام باهات زندگی کنم نه حتی خود بچت. ولش کن بلال نمیتونی ببریش. بلال بهت میگم ولش کن. بلال چی کار میکنی؟ بلال ولش کن. بلال نمیتونی ببریش. بلال بهت میگم ول کن. بلال پسرم این راهش نیست، یه کاری بکن. بذار گلزار فعلا اینجا بمونه. من قسم میخورم، من قول میدم خودم دوباره این بچه رو میارم خونت. بلال لطفا نبرش. من بهت التماس میکنم. تو هر کاری بگی من میکنم. من خودم گلزار رو برمیگردونم. اما اینو با خودت نبر. فعلا ولش کن. خواهش میکنم ولش کن بلال. مامان لطفا حرفمو گوش کنی. من بهتون قول میدم که خودم گلزار رو برش میگردونم. شما به من اطمینان دارین مگه نه؟ گلزار نمیتونه بدون مامانش بمونه داداش بلال. لطفا. تصمیم جدایی رو من نه بلکه مادرش گرفته بود. اگه من تحمل میکنم پس همه باید تحمل کنن. اینا همش تصمیمات لحظه‌ای دختر جان. منم یه زمانی احساساتی شدم و با این زن ازدواج کردم ولی هنوز دارم تاوانش رو پس میدم. ولی الان عاقل شدم. میخوام بچه‌هام هم مثل خودم عاقل بشن. بریم. گلزار بابا چی شده؟ بابا الو بلال گلزار رو پیدا کردی؟ آره گلزار رو پیدا کردم. الان کنارم. خدا رو شکر. حالش که خوبه؟ آره حالش خوبه اما ازت یه خواهشی دارم. من دارم میرم خونه. تو میتونی مونا رو بیاری خونه؟ باشه درسته. تو گلزار رو ببر خونه و نگران مونا هم نباش. گلزار صبر کن. گلزار وایسا وگرنه برات بد میشه. گلزار गुमसुम अंधेरों में मैं अनमोल सवेरा हूँ। पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ। कौन धरे अब कान है बात पुरानी, रुख पे लिखी है। مامان من با دکتر حرف زدم. میگه چیزی برای نگرانی نیست. همه چیز درست میشه. انشالله. مامان آروم باشین. بابا چه شده؟ حالش چطوره؟ الان کجاست؟ بردنش آیسیو دخترم. نه چیزی میگن نه میذارن ببینمش. نمیدونم دارن چی کار میکنن. دکترها به من گفتن که بابا سکته قلبی کرده. آخه چطور اتفاق افتاد؟ از اون بپرس. از من؟ فقط به خاطر یه سیلی نمیخوای با هم بمونی ها؟ مگه من اولین پدر دنیام که دست رو پسرش بلند کرده؟
و اینکه من دست روت بلند کردم این یعنی من پدر بدیم؟ مشکل فقط سیلی زدن نیست بابا. مامانم منو سیلی میزد، اما شما به من اعتماد نکردین. من کی به تو اعتماد نکردم؟ یادتون رفت من بهتون گفتم که عمه انبر منو کتک میزنه و تهدیدم میکنه که مونا رو با اتو میسوزونه، ولی شما به من اعتماد نکردین. باز داری حرف خودتو میزنی؟ بابا ما وقتی خونه خودمون بودیم من چرا فرار نکردم و برم پیش مامانم؟ چرا وقتی اومدیم خونه مامان بزرگم فرار کردم؟ چون تو اون خونه عمه انبر بود. یادتونه من بهتون گفتم و شما منو کتک زدین؟ قبل اومدن شما عمه انبر منو کتک زده بود. اون داشت نقش بازی میکرد که بهم غذا میده. میتونین از مامان بزرگم بپرسین. شما میدونین سر کوشمون مغازه است. داداش من همه یه روز مشغول کار خونم و مامانم به خاطر پادردش نمیتونه بره بیرون. حالا وقتی یه خریدای کوچولو موچولو نیاز داریم من به گلزار میگم، ولی اون اصلا به حرفم گوش نمیده و همش باید صداش بزنم. دعواش میکردم، کتکش میزدم. شما ندیدین همه ی بدنش آثار کبودی کتک زدنم هست؟ من خیلی ظالمم، دلسوزی رو که اصلا بلد نیستم. و میدونین چیه؟ وقتی من خسته میشدم بعدش مامان میومد و با هم دیگه اونو حسابی کتکش میزد. اون پسرت بهم بی احترامی کرد. تو از این کارش ناراحت نشدی؟ قسم میخورم آبجی من به داداش بلال نگفتم که گلزار پیش ماست. برعکس که به اون پیغام داده بود. پیغام داده بود؟ کی پیغام داده؟ من نمیدونم. حتی داداش بلالم نمیدونست که کی پیامو واسش فرستاده. وایسته ببینم. پس تو از کجا میدونی کسی واسه بلال پیام فرستاده؟ خب من داداش بلالو دم در دیدم. اون همونجا بهم گفت و پیامو نشونم داد. به جز ما چند نفر هیچ کس دیگه ای نمیدونست که گلزار پیش ماست. تو با اون رفت و آمد داشتی. تو با داداش بلال حرف میزدی. حتما تو بهش پیام دادی و خبر دادی. من با داداش بلال هیچ رفت و آمدی ندارم و این موضوع رو هم شما خیلی خوب میدونی. دیگه قصه های دروغ واسه ما سر هم نکن افروز. تو همیشه از بلال حمایت میکردی و الانم میکنی. الو؟ نه مادرش هستم. نه ما اون که اومده بود سر کار. آره همینجاست. از دفتر شرکته. الو خانوم، من فردا حتما میام. امروز یه کار مهمی داشتم، ببخشید، و درخواست مرخصی من فردا میفرستم. باشه خانم، خداحافظ. کجا بودی؟ مامان رفته بودم خونه یه دوستم. کدوم دوستت؟ مامان الان وقت این حرفا نیست. این حرفا رو وقتی رفتیم خونه بزنیم. الان همه نگران بابایی. آره خونه رفتیم حرف میزنیم. ول کنه این موضوع نیستم. بابا الان حالتون چطوره؟
خدا را شکر بابا جون که صحیح و سالم هستیم. بابا مشکلات که تو زندگی همیشه وجود داره، ولی معنیش این نیست که آدم بخواد خودش رو اینجوری ضعیف کنه. بابا ما به جز شما هیچ کس رو نداریم. لطفا مراقب خودتون باشید. تو که قلبم آوردی تو دهنم. ما قرار سالهای سال با هم دیگه زندگی کنیم مرد. تو از الان جا زدی؟ الان حالت چطوره؟ مطمئنم خداوند یه کار مهمی به من سپرده. برای همین زنده موندم. بابا من چند بار بهت گفتم که گلزار رو کتک نزنی. الان بلال میخواد بازجویی کنه. چطوری یهو یادش اومده بازجویی کنه؟ چون گلزار رو با خودش آورده. گلزار؟ از کجا پیداش کرده؟ از هر جا پیدا کرده. تو نگران خودت باش. خیلی عصبانی به نظر میاد. الان گلزار کجاست؟ با باباش تو اتاق نشستم. که اینطور پس گلزار هرچی میگفته درست میگفته. مامان شما گفتین که گلزار دروغ میگه. یعنی شما از کار این دختر خبر داشتین؟ چرا واضح به من نمیگی که تو شریک ظلمش بودی؟ به من بگو مگه تو کدوم خون است که بچه ها رو کتک نمیزنن ها؟ داداش اگه برای تربیتش یه ذره دست روش بلند کنیم این کجاش اشکال داره؟ نمبر تو فقط اینو به هم بگو. تو گلزار رو تهدید میکردی که اگه حرفاتو گوش نکنه مونا رو میسوزونی؟ من اینو گفتم؟ پسرتون داره دروغ میگه. اون دروغ نمیگه ولی تو دروغ میگی. بلال چرا صداتو انداختی به سرت؟ مامان ببینین، یعنی من تو این خونه پشیزی ارزش ندارم که اینجوری با هم حرف میزنه؟ هی پسر من آدم با ارزشیه. فهمیدی؟ اونم آدمه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بگو سارا. بلال فقط یه دقیقه بذار با گلزار حرف بزنم لطفاً. میخوام بدونم اون چطوره، حالش خوبه یا نه. تو این حق از دست دادی. دیگه هم با من تماس نگیر. من حقمو نمیخوام. من فقط میخوام بدونم که گلزار خوبه، خوشحال هست؟ لطفاً بذار باهاش حرف بزنم. دارم ازت خواهش میکنم بلال. التماست میکنم بلال، خواهش میکنم. به خاطر خود گلزار بذار باهاش حرف بزنم لطفاً. خیلی خوب. اما نمیذارم هر روز حرف بزنی. فقط تو ماه 1-2 بار. باشه قبول میکنم. گلزار بیا با مامانت حرف بزن. الو مامان، حالتون خوبه؟ من خیلی دلم براتون تنگ شده. گلزار عزیز مامان چطوری؟ حالت خوبه؟ خوبم. خواهرت چطوره؟ اونم خوبه. منو که دید خیلی خوشحال شد. الان خوابیده. راستی گوش کن، بابات که کتکت که نزد، منظورم اینه دعوا یا سرزنشت که نکرد. نه مامان، بابا منو کتکم نزده. چی؟ من بهتون گفته بودم که بابا آدم بدی نیست. سارا حرفا تموم شد؟ آروم گرفتی؟ حالا بذار به درس و مشقش برسه. दो दिलों की इस भंवर में घूमती है जिंदगी देखता हूँ ख्वाब में बस झूमती है जिंदगी گلزار بله شامتو بخور، فردا باید بری مدرسه. باشه بابا. زود باش پسرم.
بابا این آخریشه. مامان، اونو همین الان از این خونه بندازین بیرون. ای بابا دختر، عصبانیتتو تموم کن. آخه چرا تمومش کنم مامان؟ مگه این به جز غم و بی‌آبرویی دیگه چی بهمون داده که امروز اومده واسه ما شخوشونو هم میکشه؟ فقط اون مقصر نیست دختر، تو هم مقصری. که اینطور؟ پس شما رو زخما مرهم نه بلکه اومدین نمک بپاشین، مگه نه؟ این چه حرفیه میزنی دختر؟ تو اشتباه کردی، حالا گردن من میندازی. آره من چی کار میتونم بکنم آخه؟ پس درسته، من میرم اونو از خونه میندازمش مگه بیرون. دیوونه شدی؟ تو داری اینو با خودت بد میکنی. مامان مگه این کجا با همون خوب بوده که الان بخواد خوب باشه؟ در ضمن این چه حقی داره؟ زنش ولش کرده بود اومده بود خونه، یادتونه جایی واسه رفتن نداشت. ما چرا اینو رو سرمون سوار کنیم؟ واسه اینکه بلال بچه منه، من نمیتونم به این راحتی از دستش بدم. به به مامان، آفرین. شما یه جوری بهش امیدوارین انگار این قراره عصای دست پیرتون بشه. مامان ببینین این از اولش هم طرف زن و بچهش بود و الان هم طرف اوناست. پس شما لطفاً دیگه بهش امیدوار نباشین. خیلی خوب باشه، یه کاری میکنم، صبر کن. فعلا عصبانیت کارساز نیست. بالاخره من یه راهی پیدا میکنم دخترم. خیلی خوب مامان، من بهتون 2-3 روزی فرصت میدم و منتظر میمونم. مراقب باش. مراقب باش. دیگه لازم نیست بری طبقه بالا، مستقیم برو اتاق خودت، دیگه کافیه. درسته 100 تا اختلاف با هم دیگه داریم، ولی بازم زن و شوهریم، مگه نه؟ اگه تو چیزیت میشد چی؟ من دیگه اینو فهمیدم که بدون تو هیچی نیستم. دخترها شما یه چیزی بهش بگین. اگه میخواین من به پاتون میافتم و ازتون معذرت خواهی میکنم. بابا لطفاً دیگه با مامان آشتی کنی باشه؟ آشتی کنین بابا. ممنون بابا. بیایید بریم اتاقتون. الو. بله خودم هستم. نیومده؟ ولی اون که از صبح واسه یه کار از خونه بیرون زده. چی؟ باشه من رسیدگی میکنم. چی شده مامان؟ این دختر از خونه به بهانه شرکت میزنه بیرون، ولی از شرکت تماس گرفتن که چند روز سر کار نمیاد. اگه سر کار نمیره پس کجا میره؟ سر کار نمیره؟ حتما یه کاسه زیر نیم کاسش هست. بهش شک کرده بودم. شما چرا الکی شک میکنین مامان؟ آبجی بزرگ فهمیده است و اصلا نباید تو مسائل کاریش ما دخالت کنیم مامان. سارا میگفت پس فردا وقت دکتر داری، یکم زودتر میریم. سلام علیکم. سلام علیکم خانم. علیک السلام. علیک السلام. خدا بد نده. ای بابا الان چرا حالتون چطوره؟ زحمت کشیدی؟ خدا رو شکر که حالتون خوبه. منو غریبه میدونین؟ و خاله شما چرا بهم چیزی نگفتین؟ عمو باور کنین اگه خبر داشتم دیروز میمدم بیمارستان، ولی امروز سارا سر کار نیومده بود. از شمیم که پرسیدم اون در مورد حالتون بهم گفت. نه پسرم، یادمون رفت. یعنی حواسمون نبود به کسی خبر بدیم. بگذاریم تو بشین، من برات چایی میارم. نه لطفا زحمت نه نکشید. چه زحمتی، الان برات میارم. بشین
مامان امروز از قرار خواستگار بیاد برای انبر. وای این که خیلی خوبه پسر. بلال تو دیوونه که نشدی ها؟ انبر تو الان داری با من اینطوری حرف میزنی، خب اشکالی نداره، ولی عصر اینطوری صحبت نکن. من اصلا نمیخوام ازدواج کنم داداش. تو با این کارا فقط داری وقتتو تلف میکنی، همین. کسی از تو نظر نپرسید. من فقط داشتم با مامان حرف میزدم. پسرم تو نگران نباش، من اینو راضی میکنم. الکی واسه خودش حرف میزنه. پس تو واقعا تصمیم گرفتی که استعفا بدی؟ نامه استعفام دستتون میرسه. و اگه من استعفاتو قبول نکنم چطور؟ ها؟ اصلا برام مهم نیست. برای من که مهمه. سارا به خاطر من میخوای کارتو ول کنی. اگه این کارو بکنی من نمیتونم خودمو ببخشم. چیزی که زیاده کار هر جایی پیدا میشه. ببین شرکت ما کارمندی مثل تو رو پیدا نمیکنه. معذرت میخوام سارا، من تو رو خیلی اذیتت کردم. دیگه تکرار نمیشه. حتی اگه خاله هم بخواد تو رو دیگه هیچ وقت اذیتت نمیکنم. من غرق احساسات خودم شده بودم. اصلا فکر نمی کردم دارم اذیتت میکنم. معذرت میخوام. از این به بعد دیگه تکرار نمیشه. اشکالی نداره. ما که هنوزم میتونیم دوست باشیم. از قبلم دوست بودیم. یعنی تو نمیخوای استعفا بدی؟ یه چیزی رو خیلی خوب تو ذهنتون جا بدین. قبل از تموم شدن طلاقم دوستای خیلی خوبی برای هم میمونیم. حالا اگه این دوستی بخواد به ازدواج ختم بشه من هیچ مشکلی باش ندارم. باشه، من حواسم هست. فقط تو فردا بیا سر کار. اون شرکت واقعا بهت نیاز داره. خدا حافظ. रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وایسا، زود باش داداش، باید اون ریکشا رو تعقیب کنیم. الو طارق، تو کجایی؟ من اومدم بیرون. آره منم همونجا قراره بیام، اما نمیتونم خیلی منتظرت بمونم. تو فقط بیا زود. باشه درسته، خداحافظ.
ملیحه اگه تو اینجوری ناراحت بشینی خب اون وقتی درمون چه توفیقی داره؟ اما طارق من دیگه نمیتونم اینطوری یواشکی ببینمت. باید براش یه راه حلی پیدا کنی. منم به همین فکر میکنم. فکر کردن کافیه. باید یه راه حلی پیدا کنیم طارق. آره میدونم آسون نیست. خانوادمون باید در جریان باشن. من خانواده خودمو در جریان گذاشتم. الان فقط مشکل مامان توه. آره راست میگی. چه حرفی باید بشنوم؟ من زندت نمیذارم. آدمت میکنم. زلیل شده یه نفر خفت میکنی. عوضی کشمه بمیری الهی. بپرس چیکار کردی؟ ازش بپرس چیکار کردی؟ یواشکی با شوهر قبلیش بیرون قرار میذاره. منو فریب میده و بهم خیانت میکنه. با اون عوضی دوباره رابطه داره. به من دروغ میگه که میره سر کار. دختره زلیل شده. خفت میکنم. دیگه تغییر کردن من بسه. لطفاً تموم. اونی که تحقیر کرده تویی. آبروی ما رو بردی. وقتی کسی به فکر من نیست من چرا به فکرش باشم؟ من این چش سفید رو خفش میکنم. زندش نمیذارم. اینجا بشینین مامان. بشین. آروم بشینید. الان براتون آب میارم. रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.